درود به شما بینندگان عزیز تلویزیون سفینه. در استودیو من هستم مریم دولتова در خدمت شما در برنامه صحبت روز. یک نفر با استودیو زنگ زده سوال داده است که من از کرونا ویروس میترسم، چیکار باید کنم؟ واقعا بسیار سوال روز است. این بیماری که با نام کرونا ویروس قریب بیشتر از 6 ماه است در سرتاسر عالم سیر میکند، یک ذره که گویا دنیا را گرفته است، واقعا در دل مردم واهمه زیادی انداخت. چرا انداخت؟ زیرا پیش از همه اطلاعات یکباره از منبرهای زیاد و در شکل به همدیگر ضدیت داشته آمد. یک کس یک چیز میگفت، یک کس یک چیز میگفت و بسیار هم در این مسئله طرز استفاده رقم ها نادرست بود. یعنی به جایی که فایزها را بگویند رقم ها را گفتند. حالا که در عالم بیماری های سرایتی، حتی همین بیماری های سرایتی زکام هر سال چندین میلیون نفر بیمار می شود. در روز زمین تقریبا 8 میلیارد اهالی زندگی میکنند و چند میلیون از اون بیمار می شود. ولی اگر که با فایز بگردانیم این چند میلیون خیلی فایز کمی 8 میلیارد رو تشکیل میکند. ولی وقتی که ما رقم رو میگوییم عقل انسان این رقم رو در شکل خیلی بزرگ میبیند و ما میترسیم. برای همین بیننده عزیز ما از این رقم ها نترسید و از کرونا ویروس ترسیدن هم یک عمل منطقی نیست، ولی عین زمان یک چیز طبیعی است. شما میترسید برای که شما رو ترسانده. ترس اصلا خودش یک بخش پسیقیک انسان است، روان انسان است. اگر آدم با عقل حق ترسیدن دارد، طلبات ترسیدن دارد، زیرا احساسات ترس ما رو از خطر حمایت میکند. تنها آدم بی عقل یا کودکی که سر عقل نآمده است حسی ترس ندارد، ولی آدمان سالم همشون میترسند. ولی ترس رو ما باید اداره کرده توانیم و در هنگامی که کرونا ویروس درباره کرونا ویروس اطلاعات بسیار شد، ترس نه آدم‌ها رو واهمه فرا گرفت. واهمه از ترس خیلی فرق دارد. ترس یک چیز طبیعی ماست، چیز غریزوی ماست، ولی واهمه تاثیر عمل دیگران به معینه ماست. از این رو ما باید این رو معین کرده توانیم و زیر تاثیر این گونه خبرهای واهمه انگیز نافتیم. اگر با ما یک نفر یک خبر نخشه آورد، گفت که مثلا در سر کوچه فلان حالت شده است، چند نفر افتیدن یا ماشین یک کس زد صدمه شد و غیره و کذا. عمل یکمی که شما میکنید پیش از باور کردن اول باور نکنید. و معمولا هم خیلی میشد میگیم که این نیه. ما چرا خیلی میگیم؟ معینه اول باور نمیکند، زیرا خودش حمایت میکند. شما هم وقتی که اگر درباره کرونا ویروس امروز هم اگر خبر زیاد شد، خوش امروز درباره موج دوم میگن که شکل دیگر داشته است، فلان چنان بوده است، پیش از همه زیرا این خبرها معمولا خبرهای ناسنجیده بسیار میآیند. برای چی؟ مثلا آوازه از کجا پیدا می شود؟ یک نفر اطلاعات کوتاه دارد، با اون احساساتش رو علاوه میکند و از جای به جای میبرد، با اون چند کلمه دیگر علاوه میکند که دیگران با او باور کنند. نفر دوم همین رو میشنود و از جای به جای میبرد، با اون باز کمتر دیگر علاوه میکند. این چنانی که مثلا اگر لنده برف رو در برای برف غلانید کلان شده رفتن میگیرد، آوازه انا همین خیل واهمه رو به وجود می آورد. برای همین با آوازه های ناسنجیده باور نکنید، با آنها داده نشوید. و وقتی کسی چیزی میگه گوید که باور نمیکنم، خودتان به خودتان گوید باور نمیکنم و روید از پای سنجیدن این خبر. این خبر میتواند کاملا دروغ باشد، میتواند به این درجه نباشد و کوشش کنید که از مأخذ ها، از سرچشمه ها، از منبرهای سنجیده، از سرچشمه های رسمی اطلاعات بگیرید. و این گونه سرچشمه های رسمی و سنجیده شده کدام هستند؟ در عین زمان شبکه ما و امروز در تاجیکستان خیلی شبکه‌های زیاد هستند. شما وقتی که سوال پیدا میشد به خودتون فرصت بدهید، مونید تلویزیونتون درگیرونید، روشن کنید، خود در بین خبرهای دیگر در این باره متخصصان خودشان به شما خبر میدهند. آنهایی که اطلاعات دارند یک، مسئولیت دارند دو و اطلاعات سنجیده شده دارند سه. یعنی از سه قلبر گذرانده شده از این حقیقت. تنها اون وقت میتوانید شما به این گپ باور کنید. تا اون دم هر خبری که میآید به آنها باور نکنید. و از کرونا ویروس سبب ترس هم همین چیز بود. و امروز واقعا موج دوم وجود دارد. در کشورها
غرب بعضی ها درباره карантин ها شدید صحبت کرده استودند، ولی کشور ما چی کار کرد؟ حتی در همون دوره‌ای که واهمه ها خیلی زیاد بودند، کشور ما карантин نرم جاری کرد، یعنی با واهمه داده نشد. رهبریت همین خیلی قرار کردن. آنهایی که به خود رهبریت کشورهایی که داده شدن به واهمه، آنها карантин شدید جاری کردن. آدم‌ها در دوام 2-3 ماه از خونه‌شون نبرآمدند، ولی این واهمه رو کم نکرد. اکثر آنهایی که در دوام 2 روز در روز به خانه‌نشینی گرفتار شدند، امکان با دیگران صحبت کردن، از خانه برآمدن، به جای کار رفتن، حتی در بعضی کشورها مغازین رفتن، دکان رفتن، خوراک خرید آوردن را امکانیت نبود و این خدمت‌های خوب رو تشکیل کردن، گویا با مردم خدمت کردن، ولی همزمان آدمی که در بین 4 دیوار میموند واهمه‌اش زیادتر میشود. اگر در همین حالت گرفتار شده، پیش از همه به یگان آدمی که باور میکنید که راستگوی است، واهمه‌چی نیست، دروغگو نیست، زنگ زنید و پرسید من همین گپ شنیدم، راست است یا نه؟ اگر این آدم متخصص ساحه باشد، اگر این آدم کارمند حکومت باشد، کارمند مقامات باشد و در این باره اطلاعات بیشتر و درست‌تر داشته باشد، بهترش به همین گونه آدمون زنگ زنید و صحبت کنید، گویید که من شنیدم، تو چی درباره این چی میدونی؟ یعنی خبر شنیدنتون رو با یک ترازوی دیگر مونده برکشید، مشخص کنید، عمیق کنید که این گپ راست بود یا نه. اگر حتی در حالتی که گفتن که ها راست، برای مثال گفتن که موج دوم آمده است، سوال دیگر بدهید چه باید کرد؟ حتی اگر امروز درباره موج دوم بگیریم صحبت کردن خواهیم، باز هم چاره‌های پیشگیری همان است که بود. دست‌های شستن، دست پاکیزه، پوشیدن نقاب و رعایت فاصله اجتماعی. همین 3 اصولی که تا امروز با اکثر ما کمک کرد، آنهایی که این رو سخت رعایت کردند، آنها نه خودشان بیمار شدند نه دیگران را بیمار کردند. عیناً همین اصول رو ادامه بدهید. باز هم از شستن دستان پرهیز نکنید. در یک شبانه روز لازم باشد 5 بار بشویید، 6 بار بشویید. از بیرون کوچه آمدید در بیرون خدا میدونه شما چی رو دست کردید. و در درون نقلیات دستک نقلیات می‌دارید، دستای درم می‌دارید. از در آمدید، اگر در کیسه‌تان همراهتان نباشد، مایع‌های تمیز کننده دست، مایع‌هایی که میکروب‌ها رو میکشند، شما به خانه درآیید و دستتان رو با آب و صابون شویید. تمام، عملی مشکلی نیست. و نقاب رو همیشه با خود باید داشته باشید و بسیار خوب میشد که در سمکه شما، در کیسه شما یک نقاب نباشد. حاضر در دکان‌ها خیلی زیاد است نقاب‌ها، شکل‌های گوناگونش با دیزاین گوناگون، یک خیلیش گلدوزی است، یک خیلیش گازوارش فرق میکند، خیلی زیبا هستن، رنگ‌های زیبا هستن، خیلی باستان اگر خواهید میتونید انتخاب کنید. و در همراهتون باید 3 نقاب داشته باشید که خدای نکرده بعضا ما سراسیمه میشیم وقتی نقاب میکشیم، کشیدن نقاب هم قاعده دارد که دست شما به قسم درونی نقاب نرسد. اگر شما احتیاط نکردید سراسیمه دستتون به درون نقاب رسید، اون رو دیگر بهترش استفاده نبرید. نقاب تازه‌ای که دویمش در کیسه‌تون در سمکتون اون رو بگیرید. به خانه که اومدید اون نقاب رو بشویید. نقاب گازواری بسیار خوب هستند، که چندین کاراته هستند. و نقاب‌هایی که از گازوار دوخته شدن برای نفس کشی هم خلل نمیرسونه، آزادتر نفس میکشید. آنها را میشوید، برای روزی دیگر که به کوچه میبرید آماده میکنید، میخوش کنید. باز بهترش باید درزمول هم کنید که هم هموار میشد، زیبا میشد و هم باز هم اگر میکروب دیگری که در آنجا باشد که میکروب ضررناک برای شما از بین میرود و نقاب شما تمیز میشد. و همچنان وقتی که در کوچه در بین آدمایی میگردید که شما آنها رو نمیشناسید، بیمار یا سالم بودنش رو نمیدونید، کوشش کنید یک فاصله رو نگاه دارید. کوشش کنید که با دستتون این شب و روز با آدمان سلام نکنید. چرا؟ زیرا حتی غیر از این بیماری که کرونا ویروس که ما میگیم، این شب و روز از بس که میوه زیاد است، وقتی موسم میوه است، میکروب‌های دیگر هم هستند که از دستای شیرکین میگذرن. مثلا دیزنتری کسایی است که هر تابستان در همه کشورها میآید. بسیارتر از این کودکان اذیت میکشند. نام این بیماری خودش بیماری دستای شیرکین است. یعنی کودک میتواند میوه ناشسته رو خورد یا که با دست ناشسته‌اش من نمیدونم یگون چیز دیگر رو بگیرد بخورد و در نتیجه به این بیماری گرفتار میشه. آدمای کلان هم اگر احتیاط نکنن گرفتار میشن. از این رو من گمان میکنم که روی این قاعده ها که این در با بهانه کرونا ویروس اون رو ما بارها تلقین میکنیم، چندان کار مشکل نیست. وقتی که شما میدونید که علاج واقعی هست، ترس کم میشود. یگان در طبیعت در زندگی مشکل‌های حل نشونده وجود ندارند. همیشه راه خلاصی است.
همیشه راه نجات هست، همیشه راه برآمد از این وضعیت هست. در حالت امروزه ما در حالت خیلی خوب قرار داریم. متخصصان خیلی زیاد این مسئله رو آموختند، اصول های طبابتش رو میدونن، اصول های پیشگیری رو همه میدونیم. پس دیگر جای ترس و خواسته واهمه نیست. با خود باشید، خود خوشبین باشید، اطلاعات نیک رو، اطلاعات درست رو، اطلاعات سنجیده شده رو استفاده برید و بیمار نشوید. این بود یک صحبت مختصر در جواب به اون سوالی که از جانب بیننده محترم ما آمده است که گفته است که من از کرونا ویروس میترسم، چیکار کنم؟ نترسید و این در اختیار شما است. آباد باشید.